اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. این سوره است که آن را نازل کرده ایم و احکام آن واجب نموده ایم و در آن آیات روشنی نازل کرده ایم، شاید شما پند گیرید. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. هر یک از زن و مرد زناکار را 100 تازیانه بزنید و اگر به خدا و روز آخرت ایمان دارید نباید در اجرای احکام دین خدا نسبت به آن دو رأفت داشته باشید و باید گروهی از مؤمنان بر مجازاتشان حاضر باشند. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. مرد زناکار جز با زن زناکار یا مشرک ازدواج نمی کند و زن زناکار را جز مرد زناکار یا مشرک به ازدواج خود در نمی آورد و این امر بر مؤمنان حرام شده است. والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. و کسانی که زنان پاک دامن را به زنا متهم می کنند سپس 4 شاهد نمی آورند، پس آنها را 80 تازیانه بزنید و هرگز شهادتشان را نپذیرید و اینانند که فاسقند. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحیم. مگر کسانی که بعد از آن توبه کردند و اعمال خود را اصلاح و جبران نمودند، پس بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. و کسانی که همسران خود را به زنا متهم می کنند و جز خودشان گواهانی ندارند، پس هر یک از آنها باید 4 مرتبه به نام خدا سوگند یاد کنند که او از راستگویان است. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. و 5مین بار چنین گوید که لعنت خدا بر او باد اگر از دروغگویان باشد. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
و از آن کیفر را دور می کند به آنکه 4 بار خدا را شاهد بگیرد و سوگند یاد کند که او از دروغگویان است. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. و بار 5 بگوید که خشم خداوند بر او باد اگر شوهرش از راست گویان باشد. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. و اگر فضل خدا و رحمت او بر شما نمی بود و اینکه خداوند توبه پذیر حکیم است، گرفتار عقوبت الهی می شدید. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. مسلماً کسانی که تهمت بزرگ درباره ام المؤمنین عایشه آوردند گروهی از خود شما هستند. گمان نکنید که این ماجرا برای شما بد است، بلکه آن برای شما خیر است. برای هر کدام از آنها سهمی از گناه است که مرتکب شده است و کسی از آنان که بخش بزرگی از آن تهمت را به عهده داشته است برای او عذاب عظیمی است. لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. چرا هنگامی که این تهمت را شنیدید مردان و زنان مؤمن نسبت به خود گمان خیر نبردند و نگفتند این تهمتی بزرگ و آشکار است. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. چرا 4 شاهد بر آن نیاوردند؟ پس چون گواهان را نیاوردند آنان در نزد خدا دروغگویانند. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. و اگر فضل خدا و رحمت او در دنیا و آخرت نبود قطعاً در آنچه به آن پرداختید عذاب بزرگی به شما می رسید. اذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. زمانی که آن شایعه را از زبان یکدیگر می گرفتید و با دهان خود سخنی می گفتید که به آن علم و یقین نداشتید و آن را سهل و کوچک می پنداشتید در حالی که آن نزد خدا بسیار بزرگ است. ولولا اذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظیم. چرا هنگامی که آن را شنیدید نگفتید ما حق نداریم که آن سخن را بر زبان آوریم؟ خداوندا تو منزهی، این بهتان بزرگی است. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. خداوند شما را اندرز می دهد
که اگر مؤمن هستید هرگز به چنین کاری باز نگردید. وَيُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. و خداوند آیات خود را برای شما بیان می کند و خداوند دانای حکیم است. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. بیگمان کسانی که دوست دارند زشتی‌ها در میان مؤمنان شایع شود، عذاب دردناکی برای آنها در دنیا و آخرت است و خداوند می‌داند و شما نمی‌دانید. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحیم. و اگر فضل خدا و رحمت او بر شما نمی بود و اینکه خداوند رؤوف و مهربان است، عقوبت سختی شما را در بر می گرفت. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ای کسانی که ایمان آوردید، از گامهای شیطان پیروی نکنید و هر کس که از گامهای شیطان پیروی کند پس بیگمان او به فحشا و منکر فرمان می‌دهد. و اگر فضل خدا و رحمت او بر شما نمی بود هرگز کسی از شما پاک نمی شد، ولیکن خداوند هر که را بخواهد پاک می کند و خدا شنوای داناست. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحیم. کسانی از میان شما که توانگر و دارای وسعت زندگی هستند نباید سوگند بخورند بر آنکه به خویشاوندان و مستمندان و مهاجران در راه خدا چیزی ندهند. آنها باید عفو کنند و چشم بپوشند. آیا دوست نمی دارید که خداوند شما را ببخشد؟ و خداوند آمرزنده مهربان است. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. بیگمان کسانی که زنان پاک دامن بیخبر مؤمن را متهم به زنا می‌سازند در دنیا و آخرت لعنت شده اند و عذاب بزرگی برای آنهاست. یوم تشهد علیهم ألسنتهم وأیدیهم وأرجلهم بما كانوا یعملون. روزی که زبانهایشان و دستهایشان و پاهایشان به آنچه می‌کردند بر علیه آنها گواهی می‌دهند. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. آن روز
خداوند جزای واقعی آنها را به تمام می‌دهد و خواهند دانست که خداوند همان حق آشکار است. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق کریم. زنان ناپاک از آن مردان ناپاکند و مردان ناپاک نیز برای زنان ناپاک هستند و زنان پاک از آن مردان پاک و مردان پاک از آن زنان پاکند. اینان از آنچه مردم درباره‌شان میگویند مبرا و پاک هستند. برای آنها آمرزش الهی و روزی ارزشمندی است. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، وارد خانه‌هایی جز خانه‌های خود نشوید تا اجازه بگیرید و بر اهل آن خانه سلام کنید. این برای شما بهتر است، باشد که پند گیرید. فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ وَإِن قِيلَ لَكُمُ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَىٰ لَكُمْ والله بما تعملون علیم. پس اگر کسی در آن خانه نیافتید وارد نشوید تا به شما اجازه داده شود و اگر به شما گفته شد بازگردید پس بازگردید که آن برای شما پاکیزه تر است و خداوند به آنچه انجام می‌دهید داناست. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. و بر شما گناهی نیست که وارد خانه‌هایی غیر مسکونی بشوید که در آن متاعی دارید و خداوند می‌داند آنچه را آشکار می‌سازید و آنچه را پنهان می‌کنید. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. ای پیامبر، به مردان مؤمن بگو چشمهای خود را از نگاه به نامحرم فرو گیرند و شرمگاهشان را حفظ کنند. این کار برای آنها پاکیزه تر است. بیگمان خداوند به آنچه انجام می‌دهند آگاه است. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن
أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. و به زنان مؤمن بگو چشمهای خود را از نگاه به نامحرم فرو گیرند و شرمگاهشان را حفظ کنند و زینت خود را آشکار نکنند جز آنچه از آن که طبعا خودش نمایان است و باید اطراف مقنعه های خود را بر گریبانهایشان بیفکنند و زینت خود را آشکار نسازند مگر برای شوهرانشان یا پدرانشان یا پدر شوهرانشان یا پسرانشان یا پسران شوهرانشان یا برادرانشان یا پسران برادرانشان یا پسران خواهرانشان یا زنان همکیششان یا بردگانشان یا مردان سفیه خدمتکاری که رغبتی به زنان ندارند یا کودکانی که بر شرمگاه زنان آگاهی نیافته اند و زنان نباید هنگام راه رفتن پاهای خود را به زمین بکوبند تا آنچه از زینتشان را که پنهان کرده اند دانسته شود. و ای مؤمنان همگی به سوی خدا توبه کنید تا رستگار شوید. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. مردان و زنان مجرد و بی همسر خود را همسر دهید و نیز غلامان و کنیزانتان که شایسته و نیکوکار هستند. اگر فقیر باشند خداوند از فضل خیش آنها را بی نیاز می کند و خداوند گشایش دهنده آگاه است. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَالَّذِينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ مِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ فَكَاتِبُوهُمْ إِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا وَآتُوهُمْ مِمَّا لِلَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. و کسانی که اسباب و امکانات ازدواج نمی‌یابند باید پاک دامنی پیشه کنند تا خداوند آنان را از فضل خود بی‌نیاز گرداند و کسانی از بردگانتان که خواستار مکاتبه هستند پس با آنها قرارداد ببندید. اگر خیر و صلاح در آنها احساس می کنید و چیزی از مال خدا را که به شما داده است به آنها بدهید و کنیزان خود را که می خواهند پاک دامنی کنند برای به دست آوردن متاع ناچیز زندگانی دنیا به زنا وادار نکنید. و کسی که آنها را بر این کار مجبور کند پس بیگمان خداوند بعد از اجبار آنها برای آنان آمرزنده مهربان است. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. و به راستی ما بر شما آیاتی روشن نازل کردیم و مثلی از کسانی که پیش از شما گذشتند و اندرزی برای پرهیزگاران. الله نور السماوات والأرض
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء علیم. الله نور آسمان ها و زمین است. مثل نور او همانند چراغدانی است که در آن چراغی افروخته باشد که آن چراغ در میان شیشه است. آن شیشه گویی ستاره‌ای درخشان است. این چراغ با روغن درخت پربرکت زیتون افروخته می شود که نه شرقی است و نه غربی. نزدیک است که روغنش بدون تماس با آتش شعله ور شود. نوری است افزون بر نور و خداوند هر کس را بخواهد به نور خود هدایت می کند و خداوند برای مردم مثلها می زند و خداوند به هر چیزی آگاه است. فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فیها اسمه یسبح له فیها بالغدو والآصال. این چراغ پرنور در خانه‌هایی است که خداوند اجازه داده است که بلند شود و نامش در آنها برده شود و صبح و شام در آنها تسبیح او گویند. رجال لا تلهیهم تجارة ولا بیع عن ذکر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. مردانی که هیچ تجارت و خرید و فروشی آنها را از یاد خدا و برپا داشتن نماز و ادای زکات غافل نمی کند. آنها از روزی می ترسند که در آن دلها و چشمها دگرگون می شود. لیجزیهم الله احسن ما عملوا و یزیدهم من فضله والله یرزق من یشاء بغیر حساب. تا خداوند بهتر از آنچه انجام داده اند به آنها پاداش دهد و از فضل خود بر پاداش آنها بیفزاید و خداوند هر کس را که بخواهد بی حساب روزی می دهد. والذین كفروا اعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سریع الحساب. و کسانی که کافر شدند اعمالشان همچون سرابی است در بیابانی که انسان تشنه از دور آن را آب میپندارد تا آنکه به آن نزدیک شود چیزی نمی یابد و خدا را نزد خود یابد
که حساب او را کامل بدهد و خداوند زود شمار است. او كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. یا اعمالشان همچون تاریکی هایی در دریای پهناور که موج آن را پوشانده و بر فراز آن موج دیگری است و بر فراز آن ابری تاریک است، تاریکی هایی است یکی بر فراز دیگری، آنگونی که هرگاه دست خود را بیرون آورد ممکن نیست آن را ببیند و کسی را که خدا نوری برای او قرار نداده است پس هیچ نوری برای او نیست. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. آیا ندیدی که همه آنان که در آسمان ها و زمین هستند و پرندگان بال گسترده خدا را تسبیح میگویند؟ خداوند نماز و تسبیح هر یک از آنها را میداند و خداوند به آنچه انجام میدهند داناست. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. و فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن خداست و بازگشت همه به سوی خداست. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. آیا ندیدی که خداوند ابرهایی را به آرامی میراند، سپس بین آنها پیوند میدهد، آنگاه آن را متراکم میکند، پس قطره باران را میبینی که از میان آن بیرون میشود و از آسمان از کوه هایی که در آنجاست دانه های تگرگ نازل میکند، پس آن را به هر کس که بخواهد میرساند و آن را از هر کس که بخواهد باز می‌دارد. نزدیک است درخشندگی برق آن چشمها را ببرد. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. خداوند شب و روز را دگرگون می‌سازد، بیگمان در این امر برای دیده‌وران عبرتی است. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. و خداوند هر جنبنده ای را از آب آفرید
پس برخی از آنها بر شکم خود راه می روند و برخی بر 2 پا راه می روند و برخی از آنها بر 4 پا راه می روند. خداوند هرچه را بخواهد می آفریند. بیگمان خداوند بر همه چیز تواناست. لقد انزلنا آیات مبینات والله یهدی من یشاء الى صراط مستقیم. به راستی ما آیات روشنگری نازل کردیم و خداوند هر کس را که بخواهد به راه راست هدایت می کند. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. و منافقان میگویند به خدا و به پیامبر او ایمان آوردیم و اطاعت کردیم، سپس گروهی از آنها بعد از این ادعا روی گردان میشوند و اینان در حقیقت مؤمن نیستند. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ. و هنگامی که به سوی خدا و پیامبرش فراخوانده شوند تا در میانشان داوری کند، ناگهان گروهی از آنها اعراض می‌کنند. وَإِن يَكُنْ لَهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. و اگر حق با آنها باشد گردن نهاده با سرعت به سوی او می‌آیند. أَفِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ أَمِ ارْتَابُوا أَمْ يَخَافُونَ أَن يَحِيفَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَرَسُولُهُ بل اولئک هم الظالمون. آیا در دلهایشان بیماری است یا تردید و شک دارند یا میترسند خدا و پیامبرش بر آنها ستم کنند؟ نه، بلکه آنها خودشان ستمگرند. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. سخن مؤمنان هنگامی که به سوی خدا و پیامبرش خوانده شوند تا میان آنها داوری کند، فقط این است که میگویند شنیدیم و اطاعت کردیم و اینان همان رستگارانند. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. و کسی که خدا و پیامبرش را اطاعت کند و از خدا بترسد و از مخالفت فرمان او بپرهیزد، پس اینانند که کامیاب هستند. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِنْ أَمَرْتَهُمْ لَيَخْرُجُنَّ قُل لَّا تُقْسِمُوا طَاعَةٌ مَّعْرُوفَةٌ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. منافقان با نهایت تأکید و سخت‌ترین سوگندهایشان به خدا سوگند یاد کردند که اگر به آنها فرمان دهی برای جهاد بیرون می روند. ای پیامبر، به آنها بگو سوگند یاد نکنید، طاعت پسندیده و خالصانه مطلوب است، بیگمان خداوند به آنچه انجام می دهید آگاه است. قل اطیعوا الله و اطیعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل
يحمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. ای پیامبر بگو خدا را اطاعت کنید و از پیامبر اطاعت کنید. پس اگر سرپیچی کردید بر اوست آنچه که به آن مکلف شده است و بر شماست آنچه که بر شما تکلیف کرده اند و اگر از او اطاعت کنید هدایت خواهید شد و بر عهده پیامبر چیزی جز ابلاغ آشکار نیست. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. خداوند به کسانی از شما که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند وعده داده است که قطعاً آنها را در زمین جانشین خواهد کرد، همان گونه که کسانی را که پیش از آنها بودند جانشین ساخت و دینشان را که برای آنها پسندیده است برای آنها استوار سازد و یقیناً خوف و ترسشان را به آرامش و امنیت مبدل می کند. تنها مرا پرستش می کنند و چیزی را با من شریک نمی سازند و کسانی که بعد از این کافر شوند اینانند که فاسقند. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. و نماز را برپا دارید و زکات را بدهید و پیامبر خدا را اطاعت کنید تا شما مورد رحمت قرار گیرید. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. گمان مبر کسانی که کافر شدند می توانند ما را در زمین به سطوح آورند، جایگاهشان آتش است و چه بد بازگشتگاهی است. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله علیم حکیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، باید بردگان شما و کسانی از کودکان شما که به حد بلوغ نرسیده اند در 3 وقت از شما اجازه بگیرند، پیش از نماز صبح و نیم روز هنگامی که لباسهایتان را بیرون می آورید و بعد از نماز عشاء. این 3 وقت عورت و خلوت برای شماست. بعد از این 3 وقت بر شما و بر آنها هیچ گناهی نیست که بدون اجازه وارد شوند. آنها بر اطراف و پیرامون شما در رفت و آمدند و بعضی بر بعضی دیگر وارد می شوید. این گونه خداوند آیات خود را برای شما بیان می کند و خداوند دانای حکیم است.
وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. و هنگامی که کودکان شما به سن بلوغ رسیدند باید اجازه بگیرند، همانند کسانی که پیش از آنها بودند اجازه می گرفتند. این گونه خداوند آیاتش را برای شما بیان می کند و خداوند دانای حکیم است. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهم والله سمیع علیم. و زنان از کار افتاده ای که امید ازدواج ندارند بر آنها گناهی نیست که لباسهای خود را بگذارند، در صورتی که زینت و زیبایی خود را آشکار نکنند و اگر خودداری کنند و خود را بپوشانند برای آنها بهتر است و خداوند شنوای داناست. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. بر نابینا گناهی نیست و بر افراد لنگ گناهی نیست و بر بیمار نیز گناهی نیست و همچنین بر خود شما گناهی نیست در آنکه از خانه‌های خود یا خانه‌های پدرانتان یا خانه‌های مادرانتان یا خانه‌های برادرانتان یا خانه‌های خواهرانتان یا خانه‌های عموهایتان یا خانه‌های عمه‌هایتان یا خانه‌های دایی‌هایتان یا خانه‌های خاله‌هایتان یا خانه‌ای که کلیدش در اختیار شماست یا خانه‌های دوستانتان چیزی بخورید. بر شما گناهی نیست که دست جمعی یا جداگانه غذا بخورید. پس هنگامی که به خانه‌ها وارد شدید بر خویشتن سلام کنید که تحیتی مبارک و پاکیزه از سوی خداوند است. این گونه خداوند آیات خود را برای شما روشن می کند، باشد که شما خرد ورزید. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك
أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحیم. مؤمنان کسانی هستند که به خدا و پیامبرش ایمان آورده اند و هنگامی که در کار همگانی با او باشند به جایی نمی روند تا از او اجازه بگیرند. بیگمان کسانی که از تو اجازه می گیرند آنها کسانی اند که به خدا و پیامبرش ایمان آورده اند. پس اگر برای بعضی کارهای خود از تو اجازه بخواهند به هر کس از آنها که می خواهی اجازه بده و برایشان از خداوند آمرزش بخواه، یقینا خداوند آمرزنده مهربان است. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. صدا زدن پیامبر خدا را در میان خود همچون صدا زدن یکدیگر قرار ندهید. یقینا خداوند کسانی از شما را که پشت سر دیگران پنهان میشوند و یکی بعد از دیگری فرار میکنند میداند. پس کسانی که با فرمان او مخالفت میکنند باید بترسند از اینکه فتنه‌ای گریبان آنها را بگیرد یا عذابی دردناک به آنها برسد. الا ان لله ما فی السماوات والارض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. آگاه باشید بیگمان آنچه در آسمان ها و زمین است از آن خداست و یقینا او آنچه را که شما بر آن هستید می‌داند و روزی که به سوی او باز گردانده می‌شوند آنها را به آنچه انجام داده اند آگاه می‌سازد و خداوند به هر چیزی داناست.